به نام خدای خوب و مهربانم، از تو سپاسگزارم بابت معجزه امروز را با آرامش آغاز می کنم. میپذیرم که همین لحظه، همین نفس بهترین نقطه برای شروع دوباره است. سپاسگزارم برای بدنی که مرا هر روز همراهی می کند، برای ذهنی که یاد می گیرد، برای قلبی که هنوز می تپد و عشق می آفریند. امروز برکت، فرصت و آرامش را دعوت می کنم وارد زندگیم شوند. می گذارم هرچه که مرا سنگین کرده بود در این لحظه رها شوند. امروز انتخاب می کنم که با خودم مهربان باشم، با جهان آرام و با مسیرم صبور. من از تو سپاسگزارم بابت امروز و تمام اتفاقات و دیدارهایی که در آن برای من قرار دادی. میپذیرم هرچه که تو برایم میفرستی. امروزم را سرشار از عشق خداوند شروع میکنم.